در این ویدیو قرار است دوستان ما شما طریقه ریست کردن ویندوز کار بکنیم یا ریکاوری ویندوز. به خاطر از این کار میرین در قسمت استارت منیو رایت کلیک، میرین در بخش ستینگ و بعد میایم در قسمت ریکاوری و در بخش ریکاوری ما شما داریم ریست دس پی سی. خب دوستان هنگام ما شما سیستم خود ریست میکنیم هنگامی که ویندوز کامپیوتر ما درست کار نکنه، یعنی هنگ بکنه، زیاد بلو سکرین بده، خلاصه خوب کار نکنه و ما مجبور شویم که ویندوز کامپیوتر خود چنج بکنیم یا انستالیشن بکنیم. خب به خاطر از اینکه ویندوز نو انستال بکنی نیاز به دیسک شوه یا سی دی یا دی وی دی یا فلش چیزه، خوب است که ویندوز خود انستال شده کامپیوتر خود ما شما بتونیم ریست بکنیم. خب میایم میگیم ریست پی سی و در ریست پی سی دو اپشن میده. کیپ مای فایلز، فایل های شخصی را ریموو نکنه، پاک نکنه از کامپیوتر، در کامپیوتر باقی بانه، اما اپلیکیشن های انستال شدگی و ستینگ های ویندوز تمامش پاک شوه. یا ریموو everything، چیزی که در کامپیوتر فایل ها هست، اپلیکیشن ها هست، ستینگ های در کامپیوتر هست تمامش پاک شوه. اگر میگه که دیتایی که داریم، فرض کنین من میگم که در قسمت درایو سی کامپیوتر ما اینجا بعضی از فایل ها هست، دیتا های ما هست، اپلیکیشن های ما هستن و ممکن در قسمت درایو های کامپیوتر ما بجز از درایو سی در اینجا هم بعض دیتا رو داشته باشیم. این در درایو ای هم فرض کنید دیتا هسته. ما نمیخوایم که دیتا هم پاک شود، تنها ویندوز کامپیوتر هم پاک شود. خب وقتی که ریست میکنی تمام پروگرام های انستال شده، فرض کنین ما در ویندوز قدر چیز انستال ندارم، میایم وینرار انستال میکنیم. ایرم من حیث یک اپلیکیشن فعلا مثال میدیم. ایرم من انستال میگم. این اپلیکیشن اگر در کامپیوتر ما شما انستال شد، فعلا این وینرار هست. ببینید در استارت منیو که اگر ما شما بریم اینجا وینرار تایپ بکنیم، اینه وینرار در کامپیوتر ما شما هست و همچنان این اپلیکیشن انستال شده است و همچنان اگر برین در قسمت یوزر خود یگان تغییرات بیاریم، مثلا برش میگیم که ای ویندوز ما شما خب اکتیویشن نیاز داره، همین درست است هم ستینگ که داریم. خب دیتا داریم در درایو سی خود در دسکتاپ و همچنان در این درایو داریم. ما میخوایم که ویندوز کامپیوترم ریست شوه اما دیتایم به کلی پاک نشد، تمامش در جای خود باقی بانه. به خاطر از این کار میایم در ستینگ، بعد از او میایم در بخش سیستم و ریکاوری ریست پی سی برش میگیم کیپ مای فایلز، دیتای ما نگاه بکنه، اپلیکیشن ها را اگر اپلیکیشن های انستال شدگی را پاک میکنه، ستینگ های ویندوز که تطبیق کردیم پاک میکنه، اما دیتای ما شما پاک نمیشه. پرسونال دیتای ما باید در جای خود باقی بانه. اگر گزینه دوم گفتیم انتخاب بکنیم، تمام اپلیکیشن ها، فایل ها و ستینگ ها را از بین میبره. میایم اول میگم کیپ مای فایلز، فایل های شخصی مرا کیپ کو، نگاه کو، چیز پاک نکو، اما اپلیکیشن ها و ستینگ های ویندوز در مجموع پاک میکنه. منتظر میمانیم تا آپشن به ما بده. خب دوستا اینجا دو آپشن بر ما داد. کلاود دانلود اند ری انستال ویندوز، از طریق کلاود اینترنت ویندوز دانلود بکنه و انستال بکنه، یا لوکال ری انستال، از خود سیستم ما دوباره ری انستال بکنه ویندوز. ری انستال ویندوز فرام دس پی سی، از امی خود پی سی ما امی ویندوز موجوده را دوباره ری انستال بکن. خب کدام یک آپشنی که ضرورت بود، فعلا ما لوکال ری انستال انتخاب میکنم چون ریست میکنیم دیگه. میگه که current setting reinstall windows from this PC، بله. change setting در اینجا چی میگه بر ما؟ download reinstall windows from this device، بله. ما دانلود نمیخوایم بکنم، از اینجا نو انتخاب میکنیم، بعد کانفرم میگیم و نکست میگیم. خب در اینجا دوستا بر ما شما میگه که ریستینگ چی افکت میکنه، change settings back to their default، تمام ستینگ ها را پس به حالت اول میاره.
پرسونال فایل ها را پاک نمیکنه، نگاه میکنه. ری اینستال ویندوز فرام دیس پی سی، ویندوز را دوباره ری اینستال میکنه. ریموو آل اپس اند پروگرامز، تمام پروگرام های اینستال شدگی و اپلیکیشن ها را پاک میکنه. اگر بگوییم که view apps that will be removed، کدام اپلیکیشن ها را پاک میکنه، اینجا کلیک بکنیم. اینجا میگه ون درایو را پاک میکنم، مایکروسافت اپدیت هلت را پاک میکنیم، وینرا را پاک میکنم. چقدر اپلیکیشن هایی که انستال باشه اینجا براتون لیست میکنه. چون ما در این ویندوز چیز انستال نکرده بودم، یک وینرا را انستال کردیم، گفتیم به خاطر امتحان ببینیمش. خب بک میریم، میگیم که درست است. باز در پایین گفته که this will take a while and your PC will restart، یک چند مدت میگیره و کامپیوتر اتومات باز خود ریستارت میکنه. میگم ریست. خب کامپیوتر ما ریستارت شد. و سیستم در حالت ریست کردن است. وقت میتیمش تا که سیستم مکمل ریست شود. ببینین تمام دیتای ما شما موجود است. ما ببینیم که در قسمت استارت منیو وینرار را سرچ بکنیم. ببینید که وینرار در کامپیوتر موجود نیست، یعنی اپلیکیشن ها و ستینگ های ویندوز در مجموع همش ریموو میکنه. همون دیتای ما شما در مجموع همش باقی مانده. قسمی که ما شما انتخاب کردیم که دیتای ما باید باقی بانه، اما تمام ستینگ ها و اپلیکیشن های ویندوز ریموو شود. ببینید که دیتای ما در درایو دیگه هم موجود است.
اما اگر ما بیایم بگوییم که تمام دیتا و پارتیشن ها، ویدیو ها، فایل ها، همه چیزی که در هر موقعیتی که هست میخوایم پاک بکنم و ویندوز هم دوباره ریست شوه، باز میایم در این صورت در قسمت ستینگ میایم در پایین بخش ریکاوری، ریست پی سی و میگم ریموو everything، تمام چیزها را بر ما پاک بکنه و برش میگم که local reinstall و باز میگه که remove apps and files do not clean the drive، میتونه که دیتای تا اپلیکیشن ها و فایل ها را پاک بکنه، اما درایو ها را اگر خواسته باشه پاک نمیکنه. بجز درایو سی delete all files only from windows drive، از درایو سی همه چیز پاک میکنه و ویندوز ری اینستال میکنه. اگر خواسته باشی چنج بیتری کرده. کلین دیتا را پاک بکنه، میگم یس پاک بکنه. delete files from all drive، از تمام درایو ها دیتا را پاک بکنه، بله میگم. و دانلود بکنه ویندوز نه، به خاطر از اینکه ویندوز خودمی سیستم ما کسی رو دوباره روی اینستال بکنه، یعنی همه چیزی که دی ویندوز دی کامپیوتر ما هست پاک بکنه و ویندوزش دوباره روی اینستال شوه. خب یک بار کانفرم میگیم و نکست میگیم. قسم پیشتر امو مراحل میگیره و دوباره بر میگرده و همه چیز از کامپیوتر پاک میشه.